هنا فردا شب چند تا از دوستان میان خونه. میخوام که یه شام خیلی خوب براشون تدارک ببینی. باشه خب من به آشپز میگم اون هر چی بخوای درست میکنه، تو فقط لیست غذاها رو بهش بده. نه راستش من نمیخوام که آشپز غذا درست کنه. دوستان میخوان که دستپخت خانوممو بخورن. اگه خودت غذا درست کنی خیلی عالی میشه. از کجا میفهمن من درست کردم یا نه؟ میگیم که من درست کردم، همه همین کارو میکنه. هنا این چه حرفیه که داری میزنی؟ من دارم میگم واسه دوستام غذاهای خوب درست کن، بعد تو حرفای عجیب میزنی؟ نه اینجوری نیست که نخوام درست کنم. تو که میدونی دستپختم چقدر خوبه. اما راستش من و مامانم تنها با هم زندگی میکردیم. هیچ وقت برای این همه آدم تنها غذا درست نکردم. میترسم یه اشتباهی کنم و غذا بد بشه. نه هیچ اشتباهی نمیشه. هرچی لازم داری به راننده بگو برات بگیره. ببین اینا فقط دوستم نیستن، شرکای کاریمم هستن. واسه همین نمیخوام که هیچ کم و کسری باشه. میخوام پذیرایی عالی باشه. هرچی تو بگی. مطمئنی؟ عالیه. الو مامان جون، خیلی زود پاشو بیا خونم، باید کمکم کنی. من کمکت کنم؟ چی شده دخترم؟ دوستای اسین قراره واسه شام بیان خونه. میدونی اسین بهم گفته غذای خوشمزه بپزم. تو نمیتونی یه غذای ساده درست کنی؟ اون وقت میخوای یه غذای خوشمزه بپزی؟ وقت تیکه انداختن نیست، بیا به دادم برس. ببین دخترم، من همیشه غذاهای معمولی و ساده رو پختم. من نمیدونم غذای پولدارا چجوریه. تا حالا نه غذاشونو پختم نخوردم. من نمیدونم چجوری درست میشه. مامان اینجوری نگو، تو امید آخرم بودی. الان چی کار کنم؟ واسه همین بهت گفتم برو آشپزی یاد بگیر، کارای خونه یاد بگیر. تو که اهمیت ندادی ها، اینم حال و روزته. باشه فهمیدم، کمک نمی کنی تیکم ننداز، خودم یه کارش میکنم. باشه، خداحافظ. از بیرون سفارش میدم، ولی این نگهبانو چی کارش کنم؟ روز بخیر، میخواستم غذا سفارش بدم. آره بفرستین خونه. آدرس رو بهتون میگم، اول سفارش رو بگیرید. چیا دارین؟ داداش صاحب خان، شما خیلی خسته شدی، بهتره برید خونه و استراحت کنید. اما خانم جان، آقا که گفتن امروز به شما کمک کنم. امشب مهمون داریم، کارا خیلی زیاده، ایشون گفته بودن. آره پس میدونم. چطور مرخصی بگیرم؟ آره داداش صاحب خان میدونم، ولی راستش میخوام اسینو امشب سورپرایز کنم. میخوام خودم به همه کارا برسم و همه غذاها رو خودم درست کنم. خیلی خوشحال میشه، واسه همین میگم شما برو استراحت کن. باشه، هر طور صلاح میده. غذا رو سفارش دادم، فقط باید میز بچینم. ببین چی میگم، غذاها رو بذار تو آشپزخونه، فقط به اسین نگو غذا از بیرون سفارش دادم. میخوام سورپرایزش کنم، واسش کلی برنامه ریختم، واسه همین به کسی چیزی نمیگی. باشه برو.